سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوب و سلامت باشید. امروز میخوام براتون آش رشته درست کنم. همطور که میبینید من تمام مواد رو آماده کردم. نخود، لوبیا، عدس، جعفری و گشنیز، اسفناج، زردچوبه، فلفل، نمک، نعنای خشک، سیر، رشته آشی، کشک و پیاز سرخ شده. من اول گشنیز و جعفریمو خورد میکنم. این نباید خیلی ریز خورد بشه. در همین حد کافیه. حالا من اسفناجم رو خورد میکنم. همطور که گفتم نباید خیلی ریز باشه. خب در همین حد کافیه. حالا من بنشنامو قبلا پختم و اینا رو قبل از اینکه بپزم حدود 3-4 ساعت قبل با آب ولرم خیس کردم که زودتر پخته بشه. نخود و لوبیا هر کدوم 1 ساعت طول کشید و عدس من 1 رو. من بنشنام ریختم تو قابلمه. حالا بقیه مواد رو بهش اضافه میکنم. پیاز سرخ شده، زردچوبه، نمک و فلفل. حالا یه مقداری آب جوشیده من میریزم توی قابلمه، میذارم به مدت تقریبا 20 دقیقه بپزه. حالا من این سیرم رو خردش میکنم، سرخش میکنم که بعداً در مرحله بعدی به آشم اضافه کنم. حالا من یه مقدار روغن زیتون میریزم تو این تابه. روغن آش هرچه بیشتر باشه بهتره. حالا این سیری رو که خرد کردم من اینو سرخش میکنم. خیلی نباید سرخ بشه به خاطر اینکه تلخ میشه. خب در همین حد کافیه. الان یکم دیگه روغن میریزم توی این ظرف و نعنای خشکم رو میریزم که یک کمی، نه زیاد، یک کم بیشتر روغن بریزم، خیلی کم سرخ بشه. در همین حد کافیه. الان 20 دقیقه هست که آش من داره میجوشه و من بقیه مواد رو بهش اضافه میکنم. الان من سیر
و نعنایی که آماده کرده بودم به آشم اضافه میکنم. حالا من این رشته ها رو از وسط 2 نصف میکنم، کم کم میریزمش توی آش و به همش میزنم. و بعد چند قاشق کشک میریزم، 1 دونه، فعلا این 2 تا. یکم دیگه من روغن زیتون بهش اضافه میکنم و بعد میچشم تا ببینم نمک فلفلش در چه حد. عالیه. حالا من این آشو حدود نیم ساعت دیگه میذارم با حرارت ملایم بپزه که کاملا جا بیفته. به به، این آش خوشمزه ما کمتر از 1 ساعت آماده شده و کاملا جا افتاده. این هم از آش خوشمزه ما که من اونو با کشک و نعنا داغ و پیاز داغ تزیینش کردم. نوش جان بفرمایید. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این آش خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. به امید دیدار همه عزیزان تا برنامه آینده.